اون آدمی که درد خواهرشو نتونه درک کنه، درد همسرشو چطور میتونه درک کنه؟ داداشت خیلی بی‌غیرته. نمیخوام در مورد داداشت حرف بزنم و دهن خودم رو کثیف کنم، ولی آفرین به زن داداش که بعد از تحمل اون همه ظلم بازم دلش براتون سوخت و از احمد شکایت نکرد. تو اینجا چی کار میکنی؟ اومدم ازت عذرخواهی کنم وحید. اومدم التماست کنم. چه عذرخواهی؟ چه التماسی؟ من در حقت بد کردم وحید. خیلی اشتباه کردم. من به آدم صادق و خوبی مثل تو شک کردم. من به تهمت زدم. اوه، یعنی در نهایت احساس کردی که اشتباه از تو بوده، آره؟ آره وحید ببین، اگه بین تو و مریم چیزی بود یا رابطه نامشروع داشتین، امروز مریم پاکستان نبود بلکه اینجا بود. من اشتباه کردم وحید، ازت عذر میخوام، منو ببخش، تو اشتباهی نکردی. رفتن اون ثابت میکنه که تو بیگناهی و آدم خوبی هستی. اشتباه از منو ببخش. آها، پس یعنی من آدم بی حیا و عوضی نیستم. نه وحید، دارم میگم که لطفاً منو ببخش. لطفاً هر اتفاقی که افتاده رو فراموش کن. فراموش کردن یا بخشیدنم نباید برات مهم باشه. دیگه بین من و تو هیچ رابطه‌ای نیست، هیچ نسبتی نیست. نه لطفاً این حرفو نزن. من به داداشم اعتماد کردم و به آدمی مثل تو شک کردم. الان از داداشم متنفر شدم. من خوشبخت بشم یا بدبخت بشم برای اون هیچ فرقی نداره. اون فقط خودش واسش مهمه و بس. از ترس اینکه مریم شکایت کنه فرار کرد پاکستان. ولی من تصمیم گرفتم. تو هرچی فکر کردی و تصمیم گرفتی؟ برو با خانواده‌ات راجبش حرف بزن. تو دیگه حتی یه لحظه هم نباید اینجا بمونی. نه وحید، نه. اینجا خونه منه. اینجا خونه منه، خونه من و تو. همه چی درست میشه و ما یه زندگی جدید رو شروع میکنیم. آره، یه زندگی خیلی خوب، خوشبخت میشه. نه همچی چیزی رو میخوام و نه دیگه ممکنه. همه چی تموم شد. نه وحید، این غیر ممکن نیست. همه چی ممکنه، کاری نشد نداره. ما دوباره میتونیم عقد کنیم. میدونی چیه؟ میرم با یکی دیگه عقد میکنم و بعد طلاق میگیرم. ما دوباره زندگیمونو شروع میکنیم و خوشبخت میشیم. کافیه. دیگه یک کلمه هم ادامه نمیدی. من فکر میکردم تو آدم بدی هستی، ولی کلن یه عوضی از آب در اومدی. از اینجا برو بیرون. نه وحید، برو. وحید به حرفم گوش بده. وحید به حرفم گوش بده. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. नादान सी भोली सी लाडों से पली